تو این ویدیو بچه ها میخوام در مورد کالر صحبت کنیم. هنوز رو تب مارکس ما هستیم، ما رو باکس مارکس هستیم. قرار در مورد رنگ ها صحبت کنیم. خب میدونید یکی از مشخصه هایی که خیلی کمک میکنه تو مبحث ویژوالایزیشن بهتون لجند های رنگی هستن یا راهنماهای رنگی که خیلی راحتتر بیانگر حالا حساسیت موضوع هست. مثلا رنگ قرمز خب به ناخودآگاه کاربر ببینه میدونه که یک مشکل و یک خطایی اونجا اتفاق افتاده. رنگ سبز خب اوضاع بهتره، خوبه و خیال کاربر راحت میشه و نیازی نیست شما توضیح اضافه‌ای بابت این موضوع به کاربر بدی و بخوای توضیح براش بدی، چون رنگا خودش بیانگر موضوع هستن. حالا بریم با همدیگه ببینیم چجوری میتونیم از این طیف‌های رنگی تو گزارشاتمون استفاده کنیم و بعد بیشتری به خود ویژوالایزیشنمون توی نرم افزار تابلو بدیم. گزارشی که داریم میبینیم، گزارشی که به صورت هایرارکی داریم میبینیم. من میخوام بیام چیکار کنم؟ میخوام بیام کاتگوری رو بدم تو رنگ، یعنی بگم یک تفکیک کاتگوریکال ما داریم تو بخش اول. خب کاتگوری رو میگیریم رو تب مارکس میندازیم روی کالر. میبینید رنگا به صورت جداگونه داره برای من نمایش میده. حالا من یه سورتی هم انجام بدم که یه مقدار بیشتر زیباتر باشه. یه عددم روی ستونام بهشون بدم که دید بهتری پیدا کنه. خب تب کالر بهت کمک میکنه که یه بود رنگی بدی. حالا این بود رنگی میتونه عددی هم باشه، حتما این نیست که دایمنشن باشه. خب تو بخش اول ما دایمنشن دادیم. از اینجا ما میتونیم از بخش منوش کلیک راست بکنیم، edit colors، format title، edit title، highlight select item، sort و hide card رو داره. خب بخش اولش edit color رو میزنیم. از اینجا هم تو تب مارکس یک کلیک بکنید، گزینه اول edit color. فعلا ما نمیریم اونجا، از بخش خود لجند رنگی میایم edit color میکنیم. خب اینجا از select color palette میتونید استفاده کنید. پلت های مختلفی داره براتون. پلت های رنگی داره، پلت های دو رنگی داره، پلت های چند رنگی هم داره. مثلا من این طیف رنگی رو انتخاب میکنم. خودم میگم روی فرنیچر کلیک میکنم، میگم صورتی باشه، آفیس ساپلایر قرمز باشه و تکنولوژی حالت قرمز پررنگ باشه، میره سمت زرشکی. اپلای میکنم، با همدیگه رنگ رو میبینیم. اگر نیاز داشتم همینجا دوباره میرم از یه پلت دیگه استفاده میکنم، میگم تکنولوژی نارنجی، آفیس ساپلایر آبی و این هم یه آبی کمه. اپلای میکنم. خب رنگا رو داری میبینیم. اوکی میکنی و تمام. حالا باز هم یه گزینه دیگه داره، ادیت کالر میکنیم. خودش میاد اساین میکنه اون چیزی که کالری که نیازه به صورت اتوماتیک. میتونیم هم اینجوری کار بکنیم، اون چیزی که خودش میدونه بر اساس اون پلت رنگی که شما انتخاب کردی رنگ رو بهش میده. این گزینه اول. بریم گزینه دوم، بخش فرمت دیس لجند آل لجند. این لجند رنگی یا تمام لجند ها فقط اینو نیاز دارم. میگم چی؟ اول از این تایتل داره، تایتلش رو نگاه کنید، میگه کاتگوری. میگم مشکی پررنگ، بولدش هم بکن تایتلش رو و بیا اینجا حالت سنترم قرار بده، وسط قرار بده. اما چیزی که داریم میگیم برای تایتله. توی بادی چی؟ تو بادی میگیم رنگ مشکی، سایز بولد. درسته؟ میبینید تو بادیه، تو تایتله. و مثلا بذارید یک چیزم یک تکستش هم تغییر بدیم. بچه فرق نمیکنه. شما فونت های فارسی رو روی سیستمتون داشته باشید به راحتی میتونید استفاده کنید، مثل بیتیتر. اینا بیتیتر خیلی راحت
شیدینگ داشته باشه، بک‌گراند داشته باشه، نداشته باشه، میتونید بدید، میتونید ندید، میتونید سفید بذارید، میتونید قرمزش کنید. حالا من چون دارم رنگو تغییر میدم شما ببینید حالت اوپاسیتی داره که اوپاسیتیشو میشه کم و زیاد کرد، همون هر جور که نیاز دارید. بوردر آیا نیاز داره یا نه، خود بوردر اصلیشه. خب بخشیه که بیتیتر خود بخش اصلی هم بیتیتر براتون قرار داده. مور کالر میتونید کالر بیشتری، رنگ بیشتری قرار بدید و خیلی راحت میتونید ازش استفاده بکنید. درست شد. حالا بخش تایتل، این تایتلی که اینجا داریم میبینیم اگر ما ادیتش بکنیم اینجا هم ما میتونیم تنظیمات بیشتری داشته باشیم. درسته؟ بولدش کنیم. حالا چون من بولدش کردم بولدش رو میداد، اگه جای دیگه دوباره استفاده میکردیم اونو به صورت بود نمایش میداد. درسته؟ و مثلا رنگش هم همون مشکی قرار بدیم. اوکی اپلای. درسته؟ حالا یه بار دیگه ما رنگو که استفاده بکنیم جای دیگه تو داشبوردمون قطعا این نمایش تایتل اینجوری میتونیم تایتل رو برداریم، میتونیم تایتل رو بذاریم، فرقی نمیکنه. تایتل رو میتونیم برداریم، میتونیم تایتل رو بذاریم. این هایلایت هم هست. هایلایت رو هر کدوم که کلیک بکنید هایلایت بهتون نمایش میده. گزینه بعدی رو بهم بده. حالا هایلایت و سورت و هایت کارد. حالا بریم روی کالر. ادیت به کالر اینجا داریم. حالت اوپاسیتی داره که میبینید اوپاسیتیشو میتونید کم و زیاد بکنید. حالت بوردر دور داره که من اوپاسیتیشو کم کنم فقط بوردر بهش بدم، یه بوردر با رنگ خاص. حالا میتونه مشکی باشه، میتونه سفید باشه، میتونه نمیدونم فلان باشه، رنگای دیگه باشه. یا حالت اتوماتیک قرار میده. اتوماتیک قرار میده نسبت به رنگ خودش میاد اون بوردر هم یه مقداری براتون رنگش رو تغییر میده. اینم از مبحث کالر که میتونیم یه ذره عمیق‌تر این این موارد رو ببینیم. البته بچه من میخوام بیام کار دیگه ای انجام بدم به جای اینکه خب از خود کالر به صورت کلی میتونید رنگش رو، رنگ نمودارا رو عوض کنید ولی یه دسته. درسته؟ یه دسته. حالا من میخوام بیام از سیلز استفاده کنم تو کالر. آیا میشه؟ بله. یه طیف رنگی بهت میده. دوباره من میام اینجا ادیت کالرش میکنم، میگم از پالت های دو رنگی استفاده کن، رد تو گرین. درسته؟ اینجا چند تا گزینه ده. اول از اینکه میتونید روی هر باکسی که کلیک میکنید رنگش رو خودتون انتخاب بکنید. حالا میخواید قرمز باشه، سبزش خیلی سبز ملایم‌تر باشه، دست خودتونه. گزینه استپ کالر داره که شما میتونید استپ روش تعریف بکنید. خب ریوایست که برعکس میکنه، ریوایس کلا برعکسش میکنه براتون. یوزفول کالر رنج میگه نسبت به عددت خودم میام و رنگ ها رو تخصیص میدم. اما ادوانس رو که باز بکنید اینجا میتونید استارت، اند و سنتر رو خودتون بهش بدید که رنگمندی رو بر اساس اون بیاد و براتون تخصیص بده اون رنگا رو نسبت به اون حجم فروشی که دارید. ریست هم بکنید برمیگرده به حالت اول، برمیگرده به همون دیفالتی که وجود داشته. خب ادوانس هم که میتونید به راحتی استفاده بکنید. حالا ممکنه شما بگید که ما از کالرهای دیگه میخوایم استفاده بکنیم. کد HTMLش رو برمیدارید، میایید اینجا کد HTML هگز و HTMLش رو به راحتی میتونید بذارید. هگز HTML هم براتون قرار میده. اینجا که کلیک بکنید میتونید رنگ دلخواه خودتون رو بدید. نگاه کنید من الان میام عدد کاستوم کالرز رو میزنم اضافه کرد. پس شما میتونید رنگ ها رو، حالا چه کد هگز داره چه RGB داره، RGB اینجا هستش که میشه red green blue و کد هکس داره که اینجا هکسا تعریف میشن و خود HTML هست که میتونید کد HTMLیش رو بهش بدید، رنگ رو پیدا میکنه و براتون نمایش داده میشه. اد تو کاستوم کالرز هم بکنید برای همیشه برای نگه میداره براتون، خیلی راحت. حالا من این طیف رنگی رو نگاه کنید پیاده سازی کردم. شما میتونید کد هکس HTML یا RGBش رو هم بدید.
اینم از مبحث کالر. گزینه جالبیه و شما میتونید روی مباحث رنگی خیلی کار بکنید. حالا مثلا یک گزینه که شاید بچه ها بگن آقا ما نیاز داریم رد تو گرین باشه و این رد تو گرین خودش بیاد این کار رو واسه ما پیاده سازی بکنه. بفرمایید نسبت به حجم فروشه داره رنگ بندی رو میکنه. البته که من یه ذره چون حالت اوپاسیتیشو کم و زیاد کردم، شاید انقدر که رنگ شفاف باشه نیست، یعنی اون حالت شارپ بودنش نیست که الان زیادش کردم، حالت اوپاسیتیشو که شارپ بودنش بیشتره. این مبحث مارکس توی ویدیو بعدی بچه‌ها میخوایم در مورد سایزا صحبت کنیم. توی تب مارکس ببینیم سایزا چجوری میتونه به ما کمک کنه توی مبحث ویژوالایزیشن. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم. لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.